شما حرکت کنید بخیر و پیش هم دم کوچه را بند میکنید. مقابلت هم دوامدار باشه. کماندان صاحب کوچه را هم بگیره بچه ها رفت از اینجا. یک دو سه چهار طولای دو جگه میبینه. الماس نیست یا الماس طولای دو جگه ما را Нyak Muhammad. Ya priot, ya priot. Priot kawan. Wara emoya bukoni kuda. Nyak Muhammad ishtar. Polis ra. Birun baray. Lage khota varta darega khabaram nashta. Ay Nyak Muhammad. O priot. Ya الماس میشتری الماس الماس میشتری الماس پلیس پروت کردن پلیس والی تو الماس پروت ده Banyak mama mas dari alma. Banyak mana? Dua dia. خود اردوی ملی هم هست انشاءالله به کمک دفتن ضرورت نداره یک آمد یک ازارات بده آمد یک بگو در خود ترانسفورمر همجا منتظر باشه در صورت ضرورت به خاطر انتقال مهمات به خاطر یک تعداد گپای دیگه همونجا وطن سامیر وطن کم مهمات آرپیجی را روان کنند مهمات آرپیجی را در الماس صدا که الماس نشنوی الماس سامیر این کوردینات هم میکنه عمال برابر کن هی نمی هدف صحیح صبر امیره Ay, pisari mo marmiros. জানি আমি এইটা জানো স্যার রকমও দিয়ে দেই স্যার আমরা এটা নিচে দেশ কাজে দিতে জানি না ওলা এটা ইনাডিয়ার মাল করতে করতে বসে روبور بده کنه که بگو طالب در دیدان مهیشاندن بالای خودش مهین انفجار کرده در سایه غرب شمشیرپور ما یک مسجد است در پهلوی مسجد دیگه یکیش کاملا قابل شناسایی نیست و یکی دیگه زخمی را ما انتقال کماندان چه حدود است کماندان چه تیم انجینری پلیس محلی آره جوی کرده بود بیتری کرده بود نه دار ماین خودش است این ماین خودش است بیتری تنویس ماین انداز خالی بوده دیره وکوی ماین کار تیم انجینری پلیس محلی داری بیتری ایده ای بیتریش است و برداو کنم حالا په شهر شروع کړ
امنیت